سلام، مهسا رضایی هستم و امروز قراره که در مورد سلولیت صحبت کنیم. اکثر خانوما با مشکل سلولیت درگیرن و امروز توی این ویدیو میخوام بهتون بگم که سلولیت چیه و چی میشه که به وجود میاد و چه راه حلایی داره. اما قبل اینکه شروع کنیم یادتون نره که منو سابسکرایب کنین تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. اولین چیزی که لازمه بدونید اینه که تو تمام بدنمون سلول‌های چربی وجود دارن و سلول چربی همون جاییه که چربی میتونه توش ذخیره بشه. چربی‌ها میتونن خیلی برای بدن مفید باشن و تو وظایفشون میشه از تولید انرژی، ترشح هورمونا، آزادسازی انرژی گرمایی، محافظت از اندام‌های داخلی و خیلی از کارهای دیگه نام برد. ما دو نوع چربی توی بدنمون داریم. یکی چربی‌های احشایی هستن که ماهیچه‌ها و اندام‌های داخلیمون رو احاطه کردن. دومی چربی زیر جلدی یا زیر پوستیه و همون چربیه که امروز می‌خوایم در موردش صحبت کنیم. پوست ما به وسیله بندهایی که بهش بافت همبند میگیم به عضله زیرین خودش متصل میشه و بین این دو هم سلولهای چربی وجود داره. به دلایل مختلفی که یکیش میتونه بیشتر شدن درصد چربی بدن باشه، این سلولهای چربی زیر پوست بزرگ میشن و به سطح پوست فشار میارن. به همین دلیل این بافتای همبند سفت میشن و به سمت پایین کشیده میشن و این اتفاق باعث ایجاد ناهمواری و گودی روی سطح پوست میشه. سلولیت یه عارضه خیلی شایع است و تو افرادی که اضافه وزن دارن بیشتر دیده میشه، اما افراد لاغر و خوش‌اندام هم میتونن سلولیت داشته باشن و میتونه خیلی به جنسیت ربط داشته باشه، چرا که تقریبا 90% خانم‌ها سلولیت دارن، در صورتی که این عدد توی آقایون به 10% میرسه. سلولیت بیشتر توی باسن، رون پاها، دور زانوها، شکم و پشت بازوها دیده میشه، چرا که لایه‌های چربی بیشتری توی این نواحی وجود داره. از دلایل دیگه سلولیت به خصوص توی خانوم‌ها میشه به مسائل هورمونی و کاهش استروژن اشاره کرد. بعد از بلوغ و از سن 25 تا 35 سالگی معمولا شروع دیدن سلولیته، چرا که با افزایش سن و کاهش استروژن در خانوم‌ها جریان خون هم به بافت همبند زیر پوست کاهش پیدا میکنه و گردش خون کمتر به معنای اکسیژن کمتر و در نتیجه کلاژن کمتره و کلاژن پروتئین اصلی از بافت‌های همبنده و همینطور کاهش استروژن باعث بزرگتر شدن سلول‌های چربی هم میشه و همه این اتفاقات با هم ترکیب میشن تا سلولیت بیشتر دیده بشه. ضخامت پوست هم توی کمتر دیده شدن سلولیت تاثیر داره، یعنی هرچی پوستتون نازکتر باشه سلولیت هم بیشتر دیده میشه و همینطور با بیشتر شدن سن پوست قابلیت ارتجاعیش کمتر میشه، نازکتر میشه و احتمال افتادگی پوست بیشتره و این عوامل هم احتمال ایجاد سلولیت رو افزایش میده. ژنتیک هم میتونه یه نقش مهم دیگه داشته باشه، ولی شاید بتونیم بیشترین دلیل افزایش و همه‌گیر شدن سلولیت رو زندگی صنعتی و بی‌تحرک امروزی بدونیم. اما چرا خانوما بیشتر از آقایون دچار سلولیت میشن؟ جدا از بحثای هورمونی و استروژن که تو بدن خانوما بیشتره، یکی دیگه از دلایل بیشتر نمایان بودن سلولیت تو خانوما میتونه به دلیل عمودی بودن بافتای همبند خانوما باشه، در صورتی که این بافتای همبند در آقایون ساختار متقاطع داره و این ساختار باعث میشه که سلولیت کمتر دیده بشه. یه دلیل دیگه میتونه مربوط به گیرنده های ادرنرژیک باشه. به طور خلاصه وقتی گیرنده های آلفا تحریک بشن باعث میشه که سلول های چربی تولید کنن و وقتی گیرنده های بتا تحریک بشن چربی رو تجزیه میکنن. در خانوم ها به ازای هر گیرنده بتا در رون پا یا پایین تنه 9 تا گیرنده آلفا وجود داره و این مقدار در بالا تنه به 4 تا گیرنده تجزیه چربی یا همون گیرنده بتا و 5 گیرنده تولید چربی یا همون آلفا تغییر میکنه و این میتونه دلیل بیشتر بودن چربی تو پایین تنه خانوما باشه و جالبه بدونید که این نسبت گیرنده ها در آقایون 1:1. اما مهمترین سوال اینه که چجوری میشه سلولیت رو درمان کرد؟ 3 تا راه حل واسه درمان سلولیت وجود داره. میتونید مشکل کلاژن بدن رو حل کنید یا چربی بدن رو کاهش بدید و یا گردش خون رو افزایش بدید.
به همین منظورم درمانهای زیادی مثل ماساژ، کرم، لیزر، تزریق و برای رفع سلولیت تبلیغ میشه، ولی هنوز هیچ راه حل معجزه آسایی برای از بین بردن همیشگی سلولیت پیدا نشده و اکثرا اثرات موقتی دارن. در واقع میشه گفت بهترین راه مقابله واسه کاهش بروز سلولیت داشتن یه رژیم غذایی کمچرب، ورزش کردن و داشتن سبک زندگی فعاله. برای جلوگیری از کاهش گردش خونم از پوشیدن شورت‌ها و یا لباسای زیری که کش تنگ دارن و روی بدنتون جا میندازن پرهیز کنید. به طور مثال وقتی دائما شورتایی با کش تنگ تنتون هست و یه خطی روی باسنتون میندازه، این یعنی جریان خون اون قسمت محدود شده و این ممکنه به تشکیل سلولیت کمک کنه. به عنوان جمع‌بندی باید بگم که هیچ وقت روی سلولیت وسواس نشو، چون شاید نتونی به طور کامل از شرش خلاص بشی، اما میتونی بهترش کنی و شدت دیده شدنش رو کمتر کنی. و مهمترین نکته، هیچ وقت خودت رو با عکس‌ها و فیلم‌های توی اینستاگرام مقایسه نکن، چون اونا ادیت شدن و واقعی نیستن و همونجوری که گفتم تقریبا 90% خانم‌ها سلولیت رو تجربه میکنن. پس هر فرم و بدنی که داری رو دوست داشته باش و در کنارش برای یه زندگی اکتیوتر و تغذیه سالمتر تلاش کن. خیلی دوست دارم که تجربیاتتون رو در مورد سلولیت بدونم. شاید بتونیم با به اشتراک گذاشتن تجربیاتمون به همدیگه کمک کنیم. اگه هم ویدیو رو دوست داشتی ممنون میشم که لایکش کنی و یا برای دوستاتی که فکر میکنی به دردشون میخوره بفرستی. اگه هم موضوع و یا ایده خاصی مد نظرت هست که دوست داری در موردش برات ویدیو درست کنم، توی کامنت ها بهم بگو. خوشحال میشم اگه بتونم کمکت کنم. موفق باشی.